گوتاب یزدی یکی از خوشمزه ترین شیرینی های سنتی ایرانه که باید حتما امتحانش کنید. خمیر لطیف و تردش، مغز پر از بادوم و گردو و عطر هلش هوش از سر آدم میبره و به نظر من هیچی کم از باقلوا نداره. خیلی هم راحت درست میشه و برای عید یه گزینه مناسبه. بریم که با هم درستش کنیم. تو مرحله اول خمیر گوتابمون رو درست میکنیم. 1/4 پیمانه روغن مایع رو به همراه 1/4 پیمانه ماست با هم دیگه ترکیب میکنیم. وقتی که ماست و روغن با هم دیگه اینجوری ترکیب شدن 1 پیمانه بهش آرد اضافه میکنیم. تا جایی که میشه من با لیسک همش میزنم. بعد از اینکه خمیر یک مقدار جمع شد با نوک انگشتام خمیر رو ورز میدم. زیاد خمیر رو ورز ندید که خمیرتون به روغن نیفته و بافتش خراب نشه. حالا روی خمیر رو میپوشونم و حدوداً 1 ساعت داخل یخچال بهش استراحت میدم. تو این فاصله میرم برای درست کردن مغز گوتابمون. حدوداً 1/4 پیمانه ترکیب پودر بادوم و پودر گردو دارم به همراه 1/4 پیمانه پودر قند، 1 قاشق چایخوری بهش پودر هل و 1/2 قاشق چایخوری پودر دارچین اضافه میکنم و برای اینکه یه حالت خمیری بگیره 1 قاشق غذاخوری گلاب و 1 قاشق غذاخوری عرق هل اضافه میکنم و مخلوطش میکنم تا به این بافتی که داخل ویدیو میبینید برسه. عرق هل قابل حذف هستش اما بهتون پیشنهاد میدم حتما استفاده کنید چون خیلی خوش عطر و بو میشه. ببینید باید به این حالت برسیم. اگه زیادی شل باشه موندگاری شیرینیتون میاد پایین و خود بافت شیرینی هم یه حالت خمیری و شل به خودش میگیره. برای اینکه کارمون سریعتر و راحت‌تر پیش بره از مواد مغزیجات خوشمزمون به اندازه یه دونه فندق برمیداریم. داخل دستمون به این حالت که میبینید گرد میکنیم و آماده میکنیم. مغز گوتاب‌های خوشمزمون حاضره. میریم برای بقیه مراحل. اینجا 1 ساعت از استراحت خمیرمون گذشته. روی خمیر رو برمیداریم، سطح کارمون رو آرد پاشی میکنیم، خمیر رو بهش منتقل میکنیم و با وردنه خمیر رو کاملا بازش میکنیم. حالا با هر وسیله گردی که دارید به این حالت قالبش بزنید. پیشنهاد من به شما این هستش که حتما از قالب استفاده کنید. اینجوری باعث میشه که شیرینیاتون یک دسته رو یک شکل در بیاد، اینجوری تمیزتر و خوشگل‌تره. در آخر میریم برای پیچیدن گوتاب ها. یه دونه از خمیرها رو برمیداریم، یه دونه از مغزیجات رو داخلش قرار میدیم و به این حالت که میبینید میپیچیمش. اینجا 2 مدل براتون گوتاب پیچیدم، یه دونه حالت گرد و یه دونه این حالت که میبینید. هر کدوم رو که خودتون دوست داشتید و راحت بودید درستش کنید. تنها نکته‌ای که اینجا داره این هستش که خمیرتون رو کاملا فیکس کنید، یعنی هیچ شکاف و منفذی نداشته باشه تا اینکه در حال پخت مواد داخلش به بیرون نریزه. حالا گوتاب هاتون رو داخل روغن داغ سرخش کنید. حرارت هم باید ملایم باشه که کامل خمیرش پخته بشه. میتونید داخل فر هم بپزید اما من پیشنهادم به شما این هستش که حتما سرخش کنید چون طعمش واقعا متفاوت و خوشمزه تر میشه. تا اینا سرخ میشن شما اگه منو ساب ندارید سابسکرایب کنید. اگه این ویدیو رو هم دوست داشتید حتما کامنت بذارید و لایکش کنید. اینجا همه گوتاب هامون سرخ شدن و باید اجازه بدیم که کاملا خنک بشه و همونطور که میبینید اصلاً به خودش روغن نگرفته. وقتی گوتاب هامون کاملا خنک شد داخل پودر قند میغلطونیم و اگه دوست داشتید با پودر پسته تزیینش میکنیم. حتما باید شیرینی هامون خنک شده باشه که این کارو کنیم. در غیر این صورت پودر قند بهش میچسبه و حالت خیس پیدا میکنه. اینم از نتیجه نهایی گوتاب های یزدی خوشمزه ما.
همونطور که دیدید خیلی راحت و آسون درست شد و به جرئت بهتون میگم این بهترین رسیپی هستش که از قطاب میتونید داشته باشید. امیدوارم که درستش کنید، نوش جان کنید و لذتش رو ببرید. تردی خمیرش رو تا جایی که میشد داخل ویدیو بهتون نشون دادم. از عطر و طعم مواد داخلش هم نگم که واقعا بی‌نظیره، جای تک تکتون خالی.